با درود سلام خدمت همه شما عزیزان و بزرگوارانی که همین اکنون ما را تماشا میکنین از طریق این ویدیو. قسم معلوم طبق وعده های گذشته ما همیشه در مکانهای میاییم، در موقعیت های قرار میگیریم که اصلا برنامه های ویژه به این مناسبت ها کسی برای شما پیشکش نکرده و امروز ما آمدیم تا این مکان مقدس و این مکان تاریخی و مکانی که در اونجا در دامانی از اون شخصیت بزرگواری پرورش یافت که چند لحظه بعد ما آهسته میایم به معرفی از اینا را برای شما به معرفی میگیریم. و آدمی وقتی پیرامونی یک شخصیت بزرگوار و شخصیتی که متحول کننده است از باطن همه انسان ها را متحول میکنه و در کنار جویباری از او اگر شخص بنشینه او را غرق در عالم حضور میسازه. صحبت کردن در این رابطه ها بسیار مشکل است. ما بسیار خود کم میدانم وقتی در رابطه با شخصیت بزرگوار و مکان بزرگواری همچون اینجا صحبت میکنم. و شما لحظه به لحظه ما را دنبال بکنین تا اینجا را به شما به معرفی بگیریم و شما بدانید که اینجا کجا هست و مربوط چه شخصیتی میشد و در این دامان کیها بزرگ شد و چه آتشی را در دل سوختگان عالم روشن ساخت. و این بزرگترین موضوعی هست که امروز با شما ما در جریان. بیننده های عزیز، قابل ذکر است که شما یک موضوع فراموش نکنید. البته ما اینجا میایم زحمت بکشیم به شما به خاطر از که اما یادبودهای گذشته بر شما روشن شود و هم از تاریخ مملکت خود بیشتر و بهتر بدانه. بنان شما بسیار کوتاه یک زنگوله را فشار بدین، شما ما را دنبال بکنید ببینید که در فضاهای برمیخوره، با شخصیت‌های در عالم زندگانی برمیخوره و یا هم آشنایی پیدا میکنه که در رابطه با شخصیت از اونها زبان لال میشه و چیزی در مورد از اونها گفتن نمیتوانی و خیلی عاجز از زبان من نسبت به بزرگی از این آدم صحبت بکنم. مولانا جلال الدین محمد بلخی، شخصیت بزرگوار، انسان معرفت اندیش، تجربت اندیش، متدینی که آتشی در دل همگان روشن ساختن و اونجایی که عطار نیشاپور در رابطه با مولوی میگه سودی نخواهد گذشت که آتش در دل سوختگان عالم روشن خواهد کرد. و من عمیقا روی از فکر میکنم که این آدم چه نوع شخصیتی داشت. گاهی برخی ادعا کردن که مولانا جلال الدین محمد بلخی متعلق به ترکیه هست، متعلق به ایران است، اما ما امروز به تصویر میبینیم که تعلقاتش به کجا برمیگرده. بلخ، مکانی که همه بزرگوارای تاریخ را در متن وجودی و در دل خاک خود تربیت کرد، در اینجا بزرگ شد و از اینجا آغاز کرد. واقعا بلخ جای زیبا هست و زیباتر از همه جای اینجا، مکانی که بوی آرامش، بوی صمیمیت، بوی عشق و بوی مولانا میدهد. مولانا خداوندگار بلخ، مولانای خموش، محمد بن محمد حسین حسینی بکری خطیبی، مولانا جلال الدین محمد بلخی در کتاب‌ها و عناوین بزرگ در رابطه با این بزرگوار یاد شده است که مولانا جلال الدین محمد بلخی زاده در 6 ربیع الاول سال 604 و یا هم سال 605 هجری قمری در بلخ یا وخش زاده شد. پدر او مولانا محمد بن حسین خطیبی معروف به بهاءالدین ولد و سلطان العلماء از بزرگان صوفیه و مرد عارف بود و نسبت خرقه او به احمد غزالی می پیوست. وی در عرفان و سلوک سابقه دیرین داشت و چون اهل بحث و جدال نبود و دانش و معرفت حقیقی را در سلوک باطنی می دانست، نه در مباحثات و مناقشات کلامی و لفظی، پرچمداران کلام و جدال با او مخالفت کردند. از جمله فخرالدین رازی که استاد سلطان محمد خوارزمشاه بود و بیش از دیگران شاه را علیه او برمیانگیخت.
سلطان العلماء احتمالاً در سال 610 قمری همزمان با هجوم چنگیزخان از بلخ کوچ کرد و سوگند یاد کرد که تا محمد خوارزمشاه بر تخت نشسته به شهر خویش باز نگردد. روایت شده است که در مسیر سفر با فریدالدین عطار نیشاپور نیز ملاقات داشت و عطار مولانا را ستود و کتاب اسرارنامه خود را به او هدیه داد. افغانستان کشوری که از 40 سال بدین سو دامنگیر جنگ و نزاع‌های مختلف سیاسی بوده است و این نزاع‌ها در واقع تأثیرات عمیق و ژرف روی این آبده‌های تاریخی هم گذاشته. هیچ زمان ما این دلایل را رد کرده نمیتونیم که هیچ مکان و یا هم آبدی تاریخی وجود نداشته بوده که در معرض تخریب قرار را گرفته. بهاءالدین ولد و پدر مولانا جلال الدین محمد بلخی هست که در واقع دستخوش روزگار ناگواری از جنگ هم قرار گرفته و برخی از مکانها و جاهای از این تخریب شده است. این محل تازی که شما میگینی یک انبار بسیار بزرگ و وسیع و یا هم سرپوش میتونه بگوییم به اصطلاح عام در کنار و گوشه های ارضی گرفته شده توسط وزارت اطلاعات و فرهنگ حکومت وقت و این کار نیکویی هست و ما تقاضا میکنیم از اوی کسایی که از ریاست اطلاعات و فرهنگ ولایت بلخ، از وزارت اطلاعات و فرهنگ تا توجه بیشتری در این مکان ها بکنه، این مکان را گرد و گوشهش را بپوشانه و در معرض دسترسی افراد و اشخاصی که در تلاش هستند تا این مکان ها را ویران بسازند اساساً. به خاطر از اینکه ما پشتوانی داریم به نام پشتوانه تاریخ و هر مملکتی که امروز زندگانی میکنه و نفس میکشه حتما یک تاریخ پشت سر خودش داره و ما این از تاریخ این است. ما از مکتب مولوی باید استفاده بکنیم، ما از عرفان مولانا جلال الدین محمد بلخی باید استفاده بکنیم. ما جامعه و اجتماع ما را با آن نگرشی که مولوی داشت نسبت به جهان کنونی و نسبت به جهان و اون حالتهای شهودی باطنی و اون برداشتهای معرفتی عرفانی که مولانا داشت باید از اینها استفاده بی پیشینه بکنیم. متاسفانه امروزه افغانستان خیلی بیخبر است از شخصیت مولانا و از اون آثار مولانا جلال الدین محمد بلخی. البته قابل ذکر است که مولانا جلال الدین محمد بلخی آثار بسیار عمده و ارزنده به ما و شما به میراث گذاشته و این آثار در واقع فی همافیهی هست، دیوان شمس هست، مثنوی معنوی مولوی هست که در حدود 25,000 بیت در سبک های مختلف وجود داره. مولانا اکثر اوقات به رباعیات و یا هم به مثنوی علاقمندی بیشتری داشت و رباعیات خیلی بلندی هم داره در این باب. ما امیدوار هستم که یکی از رباعیات از یار ما برای شما به خوانش بگیریم و شما هم لذت ببرین از این رباعیات و از این گفته های مرد بزرگوار که خیلی زیبا میگه: آن شمع رخ تو لگنی نیست بیا و نقش تو از آب منی نیست بیا، در خشم تو خویشتن را مکن پنهان کان حسن تو پنهان شدنی نیست بیا. و در واقع این بیا بیا و این گفتگوهای مولوی خیلی جالب است، ما را به یک چیزی دعوت میکنه که اون چیز اسرار است و مولانا در اسرار گشایی و رازگشایی بی‌نظیر بود. احد نمیتونه به مولانا برسه. شاعر معاصر مکتب عرفان را که تأسیس گذاری بنیان گذاری کرده به اون نمیتونه رسیدگی بکنه. خیلی جالب و زیباست. شما هم با ما باشین. مکان خیلی زیبا. جلال الدین محمد بلخی در 5 ژوئیه مادی الاخر سال 672 هجری قمری در پی تب سوزان این جهان وادی را رحلت گفت و این جهان را وداع کرد. بر روز بسیار پرسوزی، بر روز بسیار تأسف باری بوده که در ترکیه، در قونیه همه کسان گبر و یهود، مؤمن و نصارا و همه کسان از خود و بیگانه جمع میشه و تعداد بسیار بزرگ از مردم در اونجا حضور به هم میرسانه و ناله ها و فریاد های سر میدهه و در رابطه به مولانا و همه کسایی که حتی منکر مولانا جلال الدین محمد بلخی هم بوده در روزگار حضور به هم میرسانه و عرض تأسف و ابراز ناامیدی و ناخرسندی از وفات مولانا جلال الدین محمد بلخی میکنه.
وقتی در رابطه با مولانا شما صحبت میکنید آدم خرقه پوش میکنه، صوفی پوش میکنه و جویبار مولانا آدمی رو غرق میشناسه. و مطمئن هستم اشخاص افرادی که این ویدیو رو تماشا میکنه و این جایی که ما به تصویر کشیدیم را تماشا میکنه، اینا هم کماکن میره در عالم خیال که این شخصیت بزرگوار چگونه شخصیتی بود. دوستا و بیننده های عزیز، منتظر ویدیوهای بعدی ما باشین. ما برای شما وعده می سپاریم مبنی بر این که چینل ما را سابسکرایب نکنین مگر اینکه اون جذابیت ها را نداشته باشه و اون واقعیت ها را در خور شما نده و اون تصاویری که شما علاقمندش هستین و هیچ کسی تا هنوز نرفته آنجا و تصویر نگرفته و یا هم برنامه های تولیدی تصویری بر شما نداشته، ما میتونیم این کار را بکنیم. بنابراین ما باور داشته باشین، زنگوله کار را فشار بدین، ما را سابسکرایب بکنیم، همراه ما باشین، منتظر برنامه های بعدی ما باشین. ما این ابتدای کار است و ما تازه این مسیر را باز کردیم و